فرض این آدرس رو قرار داده توی پوشه درایو سی، تو پوشه داکیومنتس. خب شما وقتی کریت فولدر رو بزنید اینجا خودش یه فولدر میسازه و این خطا رفع میشه. ولی اگه میخواین آدرس رو عوض کنید و مثلا مثل من آدرس رو مثلا تو این قسمت قرار بدید، میتونید به این روش استفاده کنید. حالا ما از قبل یک پوشه‌ای ساختیم، سلکت فولدر میکنیم و اینجا تیک میخوره و create and edit رو میزنیم. وقتی create and edit رو بزنید یه همچین صفحه ای رو باز میکنه. در واقع ادیتور برنامه گودوت باز میشه. خب وقتی باز شد با همچین صفحه ای مواجه میشید که میتونید اینجا ببینید، میتونید جهاتش رو تغییر بدید، میتونید به این شکل را برید یا از دکمه اسکرول موس برای بزرگ نمایی کوچک نمایی استفاده کنید یا کلیک راست رو بگیرید و به این شکل. خب ما فعلا کار نداریم. یه محیطی به این شکل باز میشه و اینجا میبینید که اینجا بخش که چون آی پی ما ایران است، اینجا چون به صورت اینترنتیه یه مدل هایی رو قرار میده. خب مهم نیست. یه بخشی هم که داره در واقع اسکریپت هستش که اینجا محیط کدنویسیه. خب اینجا هم که میبینید محیط سه‌بعدی هستش و میتونید اینجا مدل پیاده کنید، مثل همون یونیتی هستش ولی در واقع بهتره بگم البته کلا مثل یونیتی هستش. برای سیستم عامل‌های مختلف هم میتونید اینجا پروژه پیاده کنید. خب یه پروژه دو بعدی داره. حالا یه بخشی هم داره که پروژه دو بعدی میتونید توش طراحی کنید. به عنوان مثال اینجا میتونید با فتوشاپ از طریق انیمیشن یک حالا این آدمی رو طراحی کنید که اینجا میپره میدوه و بازی مورد علاقه میشه. خب اینجا که میبینید اینجا در واقع ریسورس پروژمون هست و میتونید اینجا پوشه هایی رو مشاهده کنید که توی پروژه ساخته شده و میتونید اینجا حتی نیو فولدر بسازید برای پروژه‌تون. اینجا هم که میبینید اینسپکتور هستش، خصوصیات اون مدلی که اینجا قرار میدید رو میاده و میتونید از اینجا تنظیم کنید که چه خصوصیاتی رو این مدل داشته باشه. خب یه